سلام، مهسا رضایی هستم و با یه تمرین کراسفیت جدید برگشتم. امروز رو با یه تمرین 8 دقیقه‌ای گرم میکنیم که به یه دمبل نیاز داره و مینی لوپ هم داشتید که چه بهتر. بعدش وارد تمرین اصلیمون میشیم که به 2 تا دمبل و یه باکس نیاز داریم که در صورت نداشتن باکس میتونی از حرکات جایگزین استفاده کنی. تمرین گرم کردنیمون از 4 تا حرکت تشکیل شده و قراره که این 4 تا حرکت رو انقدر انجام بدیم که 8 دقیقه زمانمون تموم بشه. برای گرم کردن رکوردی وجود نداره و دمبلی که انتخاب میکنی هم باید سبکتر از دمبل تمرین اصلیت باشه. توضیحات بیشتر رو بذاریم موقع انجام تمرین ببینیم، اما قبل اینکه تمرین رو شروع کنیم یادت نره که منو سابسکرایب کرده باشی. دمبل و اگه کش مینی لوپ رو داری حاضر کن که آماده میشیم واسه شروع تمرین. حرکت اول با راه رفتن اردکی از پهلو شروع میشه. اگه کش مینی لوپ داری اونو دور رون پاد بنداز. اگه هم نداری مشکلی نداره، بدون کش حرکت رو اجرا میکنی. رو حالت اسکوات بشین و بدون اینکه بلند بشی شروع به راه رفتن از پهلو میکنی. به این حرکت راه رفتن اردکی از پهلو میگن و قراره که 20 قدم اجراش کنی. به خاطر اینکه من فضای خیلی بازی ندارم 5 قدم میرم و برمیگردم و 2 بار تکرارش میکنم تا 20 قدم تکمیل بشه. شما با توجه به فضایی که دارید انتخاب میکنید که چند بار برید و برگردید. فقط یادتون باشه که 10 قدم به راست باشه و 10 قدم به چپ. حرکت بعدی ترکیب ددلیفت رومانیایی تک پا با پرس سرشونه تک دست هست. توی این حرکت اگه روی پای راستت وایسادی دمبل رو باید با دست چپت بگیری و یا برعکس. یادت هم باشه که وقتی پایین میری پای پشتی تقریبا صاف بمونه و عقب بره که از باسنت بالاتر نزنه. من توی تمرین اصلی از دمبلای 15 کیلویی استفاده میکنم و اینجا واسه گرم کردن توی این حرکت دمبل 7.5 کیلویی رو انتخاب کردم. شما هم یادت باشه که با یه دمبل سبکتر از دمبلی که توی تمرین اصلی هست گرم کنی. وقتی 10 تا تکرار اجرا کردی دمبل رو عوض کن و این سری رو پای چپت وایسا و دمبل رو با دست راستت بگیر و دقیقاً همون کار قبلی رو تکرار کن. این حرکت یکم تعادلی و به همین دلیل میتونه خیلی خوب عضلاتت رو آماده ی تمرین اصلی کنه. پس آروم و با کنترل اجراش کنه. واسه تموم کردن تکرار رو عجله نداشته باش چون کیفیته که مهمه. اگه هم زیاد تعادلت به هم میخورد اشکال نداره، آروم باش و ادامه بده و سعی کن تا جایی که میتونی پات به زمین نخوره. به عنوان حرکت آخرم فقط 10 تا تکرار اسکوات پرشی انجام میدی. یه راند تموم شد و از اینجا به بعد تکرار حرکاتی هست که انجام دادیم. انقدر این حرکات رو تکرار میکنیم تا اون 8 دقیقه‌ای که داشتیم تموم بشه. خیلی مهم نیست چند تا راند زدی، نه خیلی کند بزن که گرم نشی و نه انقدر تند بزن که قبل از شروع تمرین اصلی خسته بشی. حد وسط رو داشته باش.
تعادلی و استابیلیتی مثل این حرکتی که داری انجام میدی میتونه عضلات عنقی رو فعال کنه و استفاده از این نوع تمرینات توی گرم کردن هم میتونه عملکرد ورزشی تو بالا ببره و هم ریسک آسیب رو پایین بیاره. همینطور انجام این نوع حرکات میتونه هماهنگی عصب و عضله رو هم تقویت کنه. من که حسابی عرق کردم چون اینجا هوا به شدت گرم و مرطوبه. خب گرم کردنمونم تموم شده. من دقیقاً 3 تا راند زدم. تا یکم داری نفس میگیری بریم که توضیحات تمرین اصلی رو بشنویم. تمرین اصلیمون از 4 تا راند تشکیل شده که باید توی کوتاه ترین زمانی که میتونیم این 4 تا راند رو تموم کنیم و این میشه رکوردمون.
پس استراحت مشخصی واسه این تمرین وجود نداره و به انتخاب خودمون هر جایی که نیاز داشتیم یه نفس کوچیک میگیریم. همینطور حرکت اول راندهای 1 و 3 با حرکت اول راندهای 2 و 4 فرق داره، ولی جفتش با یه جفت دمبل اجرا میشه. بعدش هم بدون اینکه باکس بخوریم باید از روش بپریم و در آخر هم تراستر رو با 2 تا دمبل هامون اجرا کنیم. خب بریم که نحوه اجرای تمرین رو وقتی که دارم انجامش میدم یاد بگیریم. با حرکت برپی ددلیفت شروع میکنیم و همونجوری که از اسمش معلومه اول یه برپی میزنیم و بعد موقع بلند شدن با دمبل ها حرکت ددلیفت رو اجرا میکنیم و باید 20 تا تکرار ازش بزنیم. موقع اجرای برپی باید سینت به زمین بخوره، ولی پاهات رو هم میتونی جفت پا باز و بسته کنی و هم تک تک. برای اجرای ددلیفت هم یادت باشه که قبل از بالا کشیدن دمبل ها روی پات نشسته باشی و زانوات خیلی صاف نباشه. احتمالاً توی این حرکت عضلات فیله کمر و سرینیتون حسابی درگیر میشه با خسته. حرکت دوم که حرکت سختیه، پرش از روی باکس بدون تماس با باکس هست. اینجوری که باید قبل از باکس بپری و بعد از باکس فرود بیای و 15 تا تکرار ازش اجرا کنی. یادت باشه که این حرکت رو خیلی تون نزنی که یه وقت پات به باکس گیر نکنه و میتونی هر چند تا قدمی که خواستی قبل از باکس برای یه جهش و پرش بهتر برداری. اگه هم حرکت برات سخت بود میتونی تو سایزهای کوتاه‌تر اما تکرارهای بیشتر اجراش کنی که جلوتر برات بیشتر توضیح میدم. حرکت آخرم اجرای 10 تا تکرار تراستر هست که فکر میکنم بین این تمرین راحت ترین حرکت باشه. اینجوری که باید یه اسکوات بزنی و موقع بلند شدن دمبلا رو همزمان بالای سرت ببری. یادت هم باشه که اگه اسکوات و بالای سر بردن دمبلا رو جدا انجام بدی خطا محسوب میشه و تکرارت شمرده نمیشه. از 4 تا راندی که داشتم یه راند رو تموم کردم و الان وارد راند دوم میشم. حالا حرکت اولی که باید بزنم تغییر میکنه و الان باید 20 تا تکرار استپ اوور یعنی بالا رفتن و رد شدن از باکس رو انجام بدم. میتونی این حرکت رو از پهلو یا روبرو اجرا کنی و بستگی به استایل خودت داره. فقط باید حتما 2 تا پات به سطح بالایی باکس بخوره و بعد ردش کنی. اگه هم داری تو خونه تمرین میکنی میتونی از یه صندلی استفاده کنی و قسمت رد شدن از باکس رو حذف کنی، یعنی فقط بالا رفتن از باکس رو اجرا میکنی. در مورد سایز باکس هم جلوتر بهت توضیح میدم. در
10 تا تکرار اجرا کردم و حالا واسه اجرای 10 تا تکرار دوم یکم نفس میگیرم. ارتفاع باکس توی مسابقات واسه افراد حرفه‌ای و متوسط برای خانم‌ها 50 سانتی متر و برای آقایون 60 سانتی متر هست. تو رده مبتدی هم برای خانم‌ها 40 سانتی متر و برای آقایون 50 سانتی متر هست. اما اگه این اعداد بازم واسط بلنده، شما میتونی از یه باکس یا صندلی کوتاه‌تر استفاده کنی. سایز باکس تو حرکت دوم هم واسه افراد حرفه‌ای و متوسط برای خانم‌ها ارتفاع باکس همون 50 سانتی متره و عرض باکس 60 سانتی متره. برای آقایون هم ارتفاع باکس 60 سانتی متر و عرض باکس 50 سانتی متر میشه. تو افراد مبتدی برای خانم‌ها ارتفاع باکس 40 سانتی متر و عرض باکس 50 سانتی متره. برای آقایون هم ارتفاع باکس 50 سانتی متر و عرض باکس 60 سانتی متره. اما اگه این اعداد برای شما مناسب نیست، میتونی از یه باکس کوتاه‌تر و یا حتی یه وسیله دیگه که عرض و ارتفاعش برات مناسب تره استفاده کنی. اما هر چقدر که ارتفاع و عرض باکس رو پایین آوردی، تکرارات رو هم یکم بالا ببر. مثلا اگه از یه وسیله 20x20 استفاده کردی، تکرارات رو هم تا 30 تکرار افزایش بده. اگه هم اجرای تراستر با دمبل سبک هم واسط سخت بود، میتونی با کمک یه صندلی اجراش کنی. راند دوم رو هم تموم کردم و وارد راند سوم میشم. حالا باید به عنوان حرکت اول همون برپی ددلیفت رو که راند اول زدیم رو اجرا کنم. در مورد وزن دمبلا هم بر طبق مسابقات و سطح حرفه‌ای دمبل خانم‌ها 15 کیلوگرم و آقایون 22.5 کیلوگرم هست. تو سطح متوسط دمبل خانم‌ها 12.5 کیلوگرم و آقایون 15 کیلوگرم و تو سطح مبتدی دمبل خانم‌ها 10 کیلوگرم و آقایون 12.5 کیلوگرم هست. اما اگه این اعداد هنوز برات سنگینه، میتونی از یه دمبل سبکتر و مناسب خودت استفاده کنی و سعی کنی که تو دفعات بعدی که داری این تمرین رو تکرار میکنی یا تلاش کنی که زمانت رو بهتر کنی یا از دمبل یکم سنگین‌تر از قبلت استفاده کنی.
برای پرش بدون تماس از روی باکس هم یادت باشه که باید جفت پا بپری و جفت پا فرود بیای. اگه این کار رو تک پا انجام بدی تکرار شمرده نمیشه. و همینطور اگه باکس بلند استفاده میکنی پاهات رو خوب توی سینه جمع کن که یه وقت پات به باکس گیر نکنه. توی این تمرین احتمالا خستگی زیادی رو توی لوور بادی یا همون پایین تنه احساس میکنی. من 2 راند اول رو تو حدود 3 دقیقه و نیم زدم، اما راند سوم سرعتم پایین اومد و 4 دقیقه و نیم طول کشید. حالا وارد راند آخر و 4 میشم و باید سعی کنم که یه کمی راند آخر رو بهتر از 4 دقیقه و نیم بزنم که رکوردم بهتر بشه. توی راند 4 هم حرکت اول دوباره با 20 تا تکرار استپ اوور شروع میشه.
خب من تونستم این 4 تا راندو تو 15 دقیقه و 7 ثانیه تموم کنم. حسابی هم خسته شدم، ساق پام گرفته بود، حالا گرفتگیش بیشترم شد. امیدوارم که تو هم مثل من از انجام این تمرین لذت برده باشی. یادت نره که ویدیو رو لایک کنی، واسم کامنت بذاری و این ویدیو رو واسه دوستاتم بفرستی تا با هم انجامش بدیم. شاد و پیروز باشید.